به گزارش فرانس پرس، آمریکا گزارش سازمان ملل متحد در مورد احتمال ارتکاب جنایات جنگی در یمن را تایید کرده است. در اولین گزارش گروهی از کارشناسان وابسته به نهاد حقوق بشر سازمان ملل در مورد جنگ داخلی یمن به احتمال ارتکاب جنایات جنگی توسط تمام طرف‌های درگیر اشاره شده است. جزئیات بیشتر در گزارش هوشمند میرفخری. اولین گزارش نهاد حقوق بشر سازمان ملل در مورد یمن روز سه‌شنبه در ژنو منتشر شد و رئیس کارشناسان تهیه کننده این گزارش میگوید ارتکاب اعمالی مانند بمباران‌های کور، تجاوز به عنف و تخریب زیرساخت‌های شهری تنها توسط یکی از گروه‌های درگیر در جنگ داخلی یمن انجام نشده است. اطلاعات جمع‌آوری شده توسط این گروه از کارشناسان مستقل نمایانگر این است که تمام طرف‌های درگیر مسئول جنایات جنگی در یمنند. به عقیده این گروه، دولت قانونی یمن، عربستان سعودی و امارات متحده عربی بارها حقوق انسانها در یمن را به طور گوناگون نقض کردند و در مواردی مرتکب جنایات جنگی شدند. بر اساس مدارک و شواهد جمع آوری شده، مناطق تحت کنترل شورشیان حوثی نیز مواردی از تجاوز به عنف، شکنجه و استفاده از کودکان زیر 15 سال برای شرکت در عملیات جنگی را تجربه کردند. حملات هوایی ائتلاف بین‌المللی ضد حوثی‌ها به مناطق مسکونی، قرار دادن مراکز نظامی و فرماندهی توسط حوثی‌ها در مراکز جمعیتی و در میان غیر نظامیان و بازداشت‌های بی‌رویه توسط این گروه همه از مواردی است که به احتمال زیاد جنایات جنگی تلقی می‌شوند. آخرین جنگ داخلی یمن با سرنگون شدن حکومت قانونی آن کشور توسط شبه نظامیان حوثی مورد حمایت ایران آغاز شد و ائتلافی متشکل از 10 کشور به رهبری عربستان سعودی نیز با حملات هوایی با حوثی‌ها مقابله کردند. 20 روز پیش 10 نفر از جمله 40 کودک بر اثر حمله هوایی یکی از جنگنده‌های ائتلاف به اتوبوسی در شهر سعده در شمال غربی یمن کشته شدند. یکی از کارشناسان عضو گروه تحقیقاتی سازمان ملل می‌گوید حملات ائتلاف به صورت مرگبارترین حربه در جنگ یمن درآمده است. حملات هوایی ائتلاف مهمترین دلیل تلفات انسانی به ویژه در میان غیر نظامیان است. حملات هوایی ائتلاف به گلوگاه‌های ورودی امدادهای بین‌المللی، به تخریب بندرگاه‌ها و کاهش کمک‌های دارویی، غذایی و سوختی به جنگ‌زده‌ها منجر شده است. استفاده از توپخانه زمینی و گلوله باران سنگین مناطقی مانند تئز توسط حوثی‌ها نیز، نابودی زیرساخت‌ها در مناطق شهری و کشته شدن تعداد زیادی از مردم یمن را به همراه داشته است. با این حال ترکی المالکی سخنگوی ائتلاف به رهبری عربستان سعودی نتیجه گیری گزارش سازمان ملل در مورد حملات هوایی ائتلاف را یک طرفه و غیر عادلانه خواند. در جنگ داخلی 3.5 سال در یمن تقریبا 15,000 نفر کشته شدند و بیش از 50,000 نفر دیگر به دلیل قحطی و کمبود دارو جان خود را از دست دادند. هوشمند میرفخرایی، صدای آمریکا.